پیغمبر گرامی اسلام در آستانه ماه مبارک رمضان یه روایتی دارد، فرمودن 3 مرتبه سبحان الله ماذا تستقبلون، منزه از خدا، میدونید به استقبال چی دارید میرید، میدونید چی داره میاد. اصحابی که اونجا بودن یکیشون گفت یا رسول الله وحی نزل او عدو حذر، جبرئیل قراره بیاد وحی بیاره یا دشمن قراره حمله کنه باید بریم بجنگیم؟ فرمود نه، ماه مبارک رمضان داره میاد و یغفر فی اول رمضان لکل اهل القبله. خیلی عجیبه، اول ماه رمضان همه اهل قبله، همه مسلمان ها آمرزیدن. یک کسی اونجا بود گفت برای تمسخر بخن خوب شد مثلا همه بخشیده میشن دیگه. حضرت فرمود ذاق صدرک، تو بخیلی، از این حرف من سختت اومد. بعد دارد پیغمبر رو کردن به مردم، فرمودن مگر 3 گروه. یک، در این روایت دارد کسی که نام مرا بشنوه و صلوات بر محمد و آل محمد نفرسته، یعنی اعتقاد نداشته باشه، باور نداشته باشه. دوم فرمود عاق والدی، کسی که عاق پدر و مادر بشه. و سوم کسی که از این ماه بهره نبره.